आते जाते वरना इतने तो मरासिम थे कि आते जाते सिलसिले तोड़ गया. مینا مادر شهرت زنگ زده. چرا؟ میخواد تبریک بگه دیگه دخترم. باشه. سلام خاله. بله ممنونم، مرسی ازتون. بله ولی به هم میگیریم، شما که عبدالله رو میشناسید، ساده میگیریم. بله بله حتما. سلام فهد. ممنونم، برای تو هم مبارک باشه. من که تازه اومدم. نه میخوام چند روزی با زنده داشتم باشم و بعد برمیگردم. آره باشه. منم دوست دارم. مینا بیا بیرون، یه کار واجب باهات دارم. الان؟ زود. چی شده؟ داوود، داری منو با خودت کجا میبری؟ داوود بهت میگم کجا میریم؟ واسه چی ساکتی؟ خب یه چیزی بگو، این موقع شب کجا میریم؟ داوود، اگه کسی ببینه بازه داستان جدید داریم آخه چرا هیچ حرفی نمیزنی؟ من میخوام باهات ازدواج کنم. تو چی داری میگی؟ همینی که شنیدی مینا، کاملا هم جدیم. داوود، این چه حرفیه که میزنی؟ اصلا حواست هست؟ آره خیلی خوبم حواسم هست. بعدش هم راست میگم. چرا به خاطر بقیه زجر بکشیم؟ اونایی که به خاطرشون جدا شدیم خودشون الان با هم دیگه. تو رو خدا مینا، این مدتی که بدون تو زندگی کردم مثل این بوده که تو خواب راه میرفتم. حرف خیلی سنگینیه ولی حقیقت داره. من نمیتونم بدون تو زندگی کنم.
من عاشقتم مینا. الانم هیچ چاره ای ندارم. خیلی هم خوب میدونم که تو هم منو دوست داری. دوستم داری دیگه. باشه جواب نده، ولی معنی سکوتتو خودم فهمیدم. من میدونم مینا، تو داری به زور سعی میکنی با فهد خوشبخت باشی. میخوای جواب بی‌وفایی منو با بی‌وفایی بدی؟ خب باشه، دوتامون موفق شدیم انتقام بگیریم دیگه. بسه دیگه. راستشو بگو. خواهشن مینا بهم بگو، تو با فهد خوشبختی؟ بگو. آره. دروغ میگی. داری دروغ میگی. حداقل یاد بگیر به خودت راست بگی. به منم همینطور. باشه، برای یه لحظه فهد و نهال و از ذهنت کاملا جدا کن. از خودت بپرس، به همین جوابی میرسی که میخوای با من زندگی کنی، با داوود. فهد و نهال بزرگترین حقیقت زندگی ما هستن. دیو چراغ جادومون نیستن که به حرف ما بیان و به حرف ما هم بزنن و برن. بعضی وقتا ما جواب دلمون رو فقط به شکل یه حسرت میگیریم. همین دیگه. این قضیه رو قبول کن. من دیگه دیرم شده، بریم. یه لحظه گوش کن. این منطقه اصلاً برام مهم نیستن. از هیچ کس هم نمیترسم، نه از فهد، نه از نهال، نه از هیچ کس دیگه. من از هیچ کس نمیترسم. فقط یه بار بگو بله، لطفاً. قسم میخورم با هر طوفانی روبرو بشم مینا. بهش فکر کن، تلاش کن. من حاضرم کنارت باشم. لطفاً. शिकवाए ज़ुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था. فقط یه بار بگو بله، لطفاً. قسم میخورم با هر طوفانی روبرو بشم مینا. من حاضرم کنارت باشم. जाते सिलसिले तोड़ गया. چیه مینا؟ حرفتو زود بگو، باید برم جلسه. خیلی مهمه. عالیه، پس کی واسه من وقت داری؟ هر وقت که بهت زنگ میزنم میگی زود حرفتو بزن و کار دارم. انگار بی خودترین و بی اهمیت ترین چیز زندگیت من هستم. بس کن مینا، چی داری میگی؟ چرا شلوغش میکنی؟ ما که تازه با هم حرف زدیم. میدونی که سر کار چقدر سرم شلوغه. مگه دارم دروغ میگم؟ تو همیشه واسه من سرت شلوغ بوده. شایدم هیچ وقت جایی واسه من پیدا نشه. آخه تو چت شده مینا؟ ما همین امروز حرف زدیم. آره امروز حرف زدیم، اما فقط عین یه سگ گرسنه یه تیکه استخون میندازی جلوم که ساکت بشم. این چه طرز حرف زدن با منه؟ حرف دهنتو بفهم. فکر کنم از یکی دیگه عصبانی داری سر من خالی میکنی. نه کسی با من اینطوری حرف میزنه و نه اجازه میدم که بزنه. از این به بعد حرف میزنیم حواستو جمع کن. فهد،
مینا خیلی زود پا شدی دخترم. خوابم نبرد مامان. چی شده؟ همه چی خوبه؟ حالت خوبه ها؟ آره من خوبم. من که حسابی با خیال راحت خوابیدم. بعد چند روز یه خواب خوش کردم. وگرنه قبلا که از غصه های تو بعدم از وضعیت این پسر عبدالله خونمو میخورد. خدا رو شکر که دوتاتون رفتین سر زندگیتون. خدا زودی هم بهتون یه بچه یه سوگلی بده که منم بتونم بغلش کنم و باهاش بازی کنم. خب چی شده دخترم؟ برای چی انقدر ساکتی؟ به خاطر ازدواج عبدالله از من و داداشت ناراحتی آره؟ ببین دخترم، اینا همش بازی سرنوشته. چیزی که تو قسمت نوشته شده باشه در هر صورت پیش میاد. هرچی ازش فرار کنی بازم پیش میاد. برای ازدواج عاشق بودن مهم نیست. مهم اینه که تو قسمتت نوشته باشنش. من نمیدونم چرا مردم کارای خودشونو میندازن گردن قسمت. دخترم به این چیزا فکر نکن. الان تو خوشبختی، داوودم تو زندگیش خوشبخته، عبدالله هم که سر و مامان سامان من خوشبخت نیستم. داوودم خوشبخت نیست. تو از کجا میدونی؟ داوود خودش بهم گفت. نه تو با اون، نه اون با تو نباید هیچ حرفی بزنین. اگه شما دوتا خوشبختم نباشین بازم باید ادای خوشبختی رو در بیارین، چون چاره ای جز این ندارین. سلام علیکم. علیک سلام. دخترم اون اولین روزشه تو این خونه. پاشو برو یکم بهش کمک کن، لباساشو براش ببر و کم کم خانواده‌ام بهش میرسن. بسه. دیشب خیلی دیر وقت اومدی خونه. خیر باشه عزیزم. کجا رفته بودی؟ چطور؟ چرا داری میپرسی؟ نه خب یکم عجیب بود. تا حالا هیچ وقت نصف شب بیرون نبودی. بعدش هم چون دیر برگشتی خب نگرانت شدم. برای چی نگران شدی الان؟ آخه قبلا هیچ وقت دیر وقت بیرون نرفتی. از این به بعد میرم. تو هم نگران نشو. میدونی مینا از دیشب چند بار خدا رو شکر کردم. واسه چی؟ خوب شد عبدالله اونجا ازدواج کرد. اگه اون دختر تو زندگیش نمی اومد هیچ وقت قدر منو نمیدونست. مینا من خیلی قصه خوردم، صبر کردم، خدا هم بهمون رحم کرد. الانم به هم رسیدیم. راستی میدونی امشب برای سوئیس پرواز داریم؟ جدی؟ آره. سلام دخترا. وای خدا چقدر خوشگل شدی تو دیوان. عکس بگیری؟ امروز روز مهمیه، حتما باید عکس بگیری.
بگیر. بیا الان بگیر. مینا یه لحظه یه عکس تکی ازش بگیرم. باشه. یه لحظه. عجله نکن. خیلی خوب. نه بابا، باور کن. بابا سوئیس واقعا خیلی جای قشنگیه. یه برنامه بریز بیا اونجا. برنامه‌شو داریم. ما دوتا که ازدواج کردیم فرداش پا میشیم میریم سوئیس ما هستن. وای چه خسته کننده. آدم مگه بعد ازدواج زندگی داره؟ چی؟ خب بگذاریم. ما برنامه‌مون رو ریختیم. هر کی یه برنامه‌ای داره. باشه بعدا میتونیم برنامه بریزیم. الان باید فقط کیف کنیم. مگه نه؟ اون ظرف میوه ها بذار تو ماشین. اینا رو کجا دارید میبرید؟ خب باید خونه شوهر دیبا بریم صبحانه ببریم. یه رسمه. یعنی روز اول خانواده دختر صبحونه میبرن براش و منم گفتم که بریم. حالا منم میخوام برم دیگه. پس کی بره؟ منم بیام. نه نمیخواد بیای. تو ماشین منتظرتم. باشه. ما میریم صبحونه رو ببریم، تو بمون. چقدر پسرم خوبه، چقدر به اطرافیانش اهمیت میده. داوود، من ازت خیلی توقع داشتم، خیلی چیزا ازت خواستم. فقط یه چیزی رو یادتون باشه مامان. وقتی من چیزی خواستم یکم با روی باز قبول کنید. پسرم، من جونمم برای تو میدم حتما. داوود لطفا یکم براش وقت بذار، خیلی دلش برات تنگ شده. من که همیشه پیششم. برای چی دلش تنگ شده؟ نه خب آخه چند روز خیلی تو خودتی و ساکتی. شاید اینم حس میکنه. حرفی که میخوای بزنی و بزن. برای چی اینو بهونه میکنی؟ نه آخه رابطه من باها طوری نیست که بتونم همه چی رو بگم بهت. جانم چی شده؟ باشه بگو چی میخوای بگیم؟ میدونی چی میخوام بهت بگم؟ نه من حال دلتو نمیدونم. آره میدونم تو هنوزم از دلم هیچ خبری نداری. هیچ وقتم به فرصتی ندادی که بتونم به دلت برسم. موقع ازدواج بهت گفتم هیچ توقعی از من نداشته باش. نه ولی به خاطر خیال خوش و امید ناخودآگاه همچین حسی پیدا کردم. یه جور ناامیدی. نه عشقی نه علاقه‌ای. فقط همینطوری روزامونو میگذرونیم و زمین این رابطه رو از خشکی نجات میدیم. ببین نهال، بهتره فکر کردن به این چیزا رو کلاً ول کنی. چون همچین فکرایی فقط اذیتت میکنه. چیز دیگه ای نداره. بریم اونجا پسرم.
من واسه این تو رو از دل و قلبم بیرون نکردم که الان بخوای اونو سمت خودت بکشی و این کارا رو با من بکنی. اگه امروز نمی اومدی مینا دیگه هیچ وقت صدات نمی کردم. منم اومدم همینو بهت بگم که اینقدر منو صدا نکن. ببین من ازدواج کردم. هر قدمی که سمت تو بردارم بدنامم میکنه. اینطوری نمیشه مینا. حقی که از من و تو گرفته شده ما را سمت هم میکشونه، ولی با هم ازدواج میکنیم همه چی مثل قبل میشه. حرف مردم دنیا هیچ اهمیتی نداره. تو یه دیوونه ای. باشه ولش کن، بیا از اینجا بریم، اینجا خیلی شلوغه. یه جای دیگه میشینیم راحت حرف میزنیم. بریم. من هیچ جا نمیام. این غیر ممکنه. چی غیر ممکنه؟ تو این دنیا هیچی با تلاش کردن غیر ممکن نیست. مذهب تو، دین من داره به همون اجازه میده. تو کاملا حق داری که تقاضای طلاق کنی و به میل خودت زندگی کنی. دیگه چه مشکلی هست آخه؟ یکیشو بگو ببینم. یعنی تو میخوای که من از فقط تقاضای طلاق کنم و اونم طلاقم بده، بعدش با تو ازدواج کنم، بشم زن تو و با خنده و شادی زندگیمونو بگذرونیم؟ آره؟ خیلی فکر احمقانه ایه. این مردم دیگه نمیخوان ریختمم ببینن. برای من مهم نیست مردم دنیا چی میگن. بعدش هم تو از چی میترسی؟ مگه مردم کنارمون بودن وقتی که مشکل داشتیم، انقدر زجر کشیدیم؟ پس آخه برای چی برات مهمه؟ بعدش هم من کنارتم، نمیخواد نگران باشی. ولی فقط غریبه نیست که هر وقت دلم خواست از زندگیم بتونم بندازمش بیرون. اون پسر خاله منه، با هم فامیله، میفهمی؟ دیگه چطوری میتونم سرمو تو فامیل بالا بگیرم؟ مینا زمان که بگذره همه چی خودش درست میشه، همه چی فراموش میشه. یه چیزی هست، تو منو دوست داری، منم تو رو دوست دارم، پس قضیه تمومه دیگه. همون کاری رو میکنیم که به صلاح هر دوی ماست. بعدش هم مینا مذهبمون همچین اجازه‌ای بهمون داده. پس لطفاً برو با فهد حرفاتو بزن. اون خارج زندگی کرده، میتونه مشکل ما رو درک کنه، میتونه بفهمه عشق بینمون چقدر ساده است. باشه، ولی اگه اینقدر آسونه پس چرا تو اول زنتو طلاق نمیدی؟ خودت خوب میدونی اون دختر برام اهمیتی نداره. یه مسئولیتیه که به زور دارم انجامش میدم، به حرف مامانم. بیشترم دارم با پول انجامش میدم، اون که برام مهم نیست. اگه یه پسر نداشتم یه لحظه هم برای طلاق دادنش تعلل نمیکردم. یعنی طلاقش نمیدی؟ مثل همیشه هم من تلاش بکنم که جلوی همه ذلیل بشم. بس کن مینا، اون آخه هیچ کسی رو نداره. بچه‌م اذیت میشه، اون در به در میشه بدون مادرش. خیلی دلت برای اون دختر میسوزه. من به شوهر بیگناهم چی بگم؟ ازش طلاق بخوام؟ من دلم برای اون دختر نمیسوزه. باشه خودت بهم بگو چه راهی برای این مشکل هست. بگو، هر چی بگی همون کارو میکنم. بچه‌م خیلی اذیت میشه. مشکل ما هم بچه توئه دیگه. باشه بچه تو خودمون بزرگ میکنیم، ولی اون دختر رو بفرست بره. بذار اونم هر جا دلش میخواد بره و یه زندگی جدید برای خودش شروع کنه. بچه من خیلی کوچیکه، بدون مادرش نمیتونه تحمل کنه. الان خیلی کوچیکه. وقتی که بزرگ بشه جدا کردنش از مادرش سخت‌ترم میشه. تو هم هر وقت حاضر شدی که این کارو بکنی، اون روز بیا با من حرف بزن.
خب من میخوام دوباره زن بگیرم. برای این کارم باید تو رو ول کنم. امید خیلی کوچیکه. تو خودتو با این شرایط وفق بده که نه اون اذیت شه نه خودت. میخواستم بذارم که باهات بیاد، ولی تو نمیتونی ازش مراقبت کنی. بعدش هم اینجوری پسر من زیر دست یکی دیگه بزرگ میشه که اصلا خوشم نمیاد. من نمیتونم بدون اون زندگی کنم. من پدرش باشم و اون به بدبختی زندگی کنه. نه، این غیر ممکنه. میخوام قبل از اینکه طلاق بگیریم تو وسایلتو جمع کنی، با خواهرت حرف بزن. خیلی سعی کردم بتونم تو این خونه نگهت دارم، ولی نمیتونم زندگیمو با یکی دیگه قسمت کنم. برای همینم واقعا متاسفم. مینا بهش گفتم میخوام ولش کنم و میخوام دوباره ازدواج کنم. خب اون چی گفت؟ هیچی نگفت. فقط دیدم داشت از چشماش اشک میریخت. دیگه منتظر نشدم، از خونه زدم بیرون. چرا؟ نتونستی بایستی و اشکاشو ببینی؟ مینا، من تو هیچ رابطه ای به اشک ریختن و احساسات آدما کاری ندارم. فقط برای دل خودم نگرانم. هیچ وقت بهش اهمیت ندادم. حالا میخوام به صداش گوش بدم. الانم گوش ندم شاید دیگه هیچ وقت نتبه. این جنگ ماست داوود. باید بتونیم برای همچین جنگی تحملمون رو ببریم بالا. مینا، عشق ما اونقدر قوی هست که بتونیم با همه مشکلات اون رو به رو بشیم. قبلا هم خیلی اشتباه کردیم که سرکوبش کردیم. دیگه نباید این اشتباه بکنیم. اما خیلی سخته. بهتره هم خودت برگردی، هم بذاری من برم استرالیا. تو رو خدا اینقدر حرف دوری و نزن. به جون خودم قسمت میدم. الانم فقط دنبال یه راهی باش که بیای تو زندگی من. مامان اون داره طلاقم میده. طلاق میده؟ چرا؟ میخواد دوباره زن بگیره. زن بگیره؟ کیو؟ من که نپرسیدم، ولی هر کر و کور و لالی هم باشه متوجه میشه اون کیه. مینا که متأهله و تو زندگیش خوشبخته، چطور ممکنه اونو بگیره؟ نه مامان، من خوب میدونم اون فقط میتونه مینا باشه، نه کس دیگه. اون اصلا نمیتونه بدون مینا زندگی کنه. نمیخواد این موضوع را به من بگه.
تا وقتی هم که منو ول نکنه نمیتونه با اون زندگی کنه. مامان به من گفته یه جای دیگر رو برای خودت پیدا کن. مامان میخواد امیدو ازم بگیره. اون خیلی کوچیکه، بدون اون من چیکار کنم؟ من چطوری بدون اون زندگی کنم؟ تو رو خدا من میمیرم، نمیتونم بدون بچم زندگی کنم. باشه مامان خواهشن همچین ظلمی رو در حق من نکنید. من باش صحبت میکنم، خیالت راحت باشه. بذار ببینم چی میگه. تو نگران نباش، خودم باش صحبت میکنم. دنبالت میگشم داوود. جدی؟ پیدام کردین؟ مادر همش دنبال بچهشه. میدونم برای چی دارین دنبالم میگردین، ولی فکر نکن با سوال و جوابام میخوام جلوتو بگیرم و منصرفت کنم. اگه زندگی بهت فرصت داده اشتباه منو جبران کنی، منم هیچ اعتراضی ندارم. حداقل تو زندگیت خوشحال میشی. میدونید میخوام با کی ازدواج کنم؟ با مینا؟ چرا اینطوری نگاه میکنی؟ چی فکر کردی که من اصلا نمیفهمم چقدر داری قصه میخوری؟ داوود، من احساس ناامنی کردم. نمیدونستم شما دوتا چقدر عشقتون به هم عمیقه. فکر میکردم این زخم آروم آروم خوب میشه. فکرشم نمیکردم بشه یه زخم کهنه. من هیچ مشکلی ندارم، خودم کنارتم. اون چی میگه؟ چی کار میخواد بکنه؟ اون میگه که اول نهالو طلاق بدم و بفرستمش خونش، بعدش اون از فهد طلاق میگیره. امید چی؟ هیچ مشکلی با امید نداره، فقط نهالو نمیتونه تحمل کنه. اون هنوز خیلی کوچیکه، به نهالم خیلی ظلم میشه. آخه کجا بره؟ خواهرشم که دبی داره زندگی میکنه، اونقدر گریه کرده که رمق نداره. در حق یه بچه و مادرش خیلی ظلم میشه. برای اینکه به عشقت برسی یه بچه رو از مادرش جدا نکن، وگرنه بزرگ که بشه هیچ وقت رو نمیبخشه. همین چیزا خیلی اعصابمو خورد کرده. خودم میدونم ظلم خیلی بزرگیه، برای همینم ناراحتم. نمیفهمم باید چی کار کنم. یه راهی بهت بگم؟ بگید. تو با مینا حرف بزن، یه خونه دیگه براش بخر. ازدواج که کردی جدا زندگی کن. منم همینجا با امید و نهال زندگی میکنم. اینطوری هم به نهال ظلم نمیشه، هم بچه‌مون توی خونه پدرش پیش مادر بزرگش زندگی میکنه. تو هم میتونه حسابی از زندگی لذت ببری پسرم. مینا میتونه زن تو بشه، نه مامان امید. تو مثل من به پسرت ظلم نکن. مینا قبول نمیکنه، میدونم. پسرم باش حرف بزنه، ببین بهش قول بده که هیچ وقت پیش نهال نمیای. اون فقط توی شناسنامه زنت میمونه. امیدم خودم میارم پیشت ببینیش. ببین بهت قول میدم هر وقت شما دوتا بیاید اینجا یا هر وقت تو بیای، نمیذارم نهال بیاد جلو. یه نوکرم بخوان بیرون کنن اینقدر بیخیال نیستن که تو داری منو اینجوری از زندگیت بیرون میکنی. تو هیچ دادگاهی تو دنیا تا به متهم گوش ندن براش حکم نمیبرن داوود. بعد تو خودت راحت منو مقصر جلوه دادی. منو به زور آوردن توی زندگی تو. من که هیچ تقصیری نداشتم. من هیچ عشقی ازت ندیدم، بازم اصلا شکایت نکردم. ولی باید به هم بگی که دلیل این طلاق چیه؟ تقصیر من چیه؟ اینجوری که تو داری بچه‌مو ازم میگیری، بچه یه حیوانم ازش نمیگیرن. چرا؟ من چی کار کردم؟ من که عشق تو ازت نگرفته بودم داوود.
DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.